سلام به همه دوستان گرامی. مطمئنم که در طول بازی ماینکرافتتون قطعا یک بار دلتون خواسته که خودتون آسانسور بیلد کنین یا خودتون مثلا یک کار شگفت انگیزی بکنین که مثلا جدید و جالب براتون باشه و دلتون بخواد مثلا سازه های انجام بدید که خفن به نظر بیاد. اگه دوست دارین از این جور سازه ها انجام بدید، میتونین با دیدن این ویدیو چیزهای خیلی جدیدی یاد بگیرید. و اگر دوست دارید که پارت های جدید این سری رو هم براتون بذارم، حتما تو کامنت ها بگید و ازم حمایت کنید و ساب فراموش نشه. اینم از خب بزنید بریم شروع. خب دوستان، تا بار حتما دلتون خواسته که یک کار ردستونی انجام بدید. در اینجا ما قرار بهتون آموزش بدیم. در این پارت من 5 آموزش، حالا آموزش ممکنه یا غیر ردستونی یا ردستونی باشه، 5 تا آموزش تو هر پارت میدم. اگر از این سری خوشتون اومد، من این سری رو ادامه میدم و هر مرحله چیزای جدیدتری رو بهتون یاد میدم. بزنین بریم. این 5 تا این چیزایی که قرار الان بهتون یاد بدم. دوستان اگر خوشتون اومد لطفاً ساب، کامنت و لایک و زنگوله رو بزنید، ممنون میشم. واقعا حمایت خیلی بزرگی، دمتون گرم. تازه دوستان فکر نکنید که من الان فقط همینا رو میخوام بهتون یاد بدم. چیزهای خیلی زیادی هست که قرار بهتون یاد بدم، مثل ساختن آسانسور چیزی نه، آسانسوری که بولچه بسازیش با ردستون، یا مثلا پله مخفی، در مخفی، یا مثلا کار با کامند بلاک، چیزهای بسیار جدیده. یعنی این قسمت فقط در حد مبتدیه، کسایی که شاید زیاد ماینکرافت بلد نباشن. خب دوستان، اولین چیزی که قرار بهتون یاد بدم این ترتیب خیلی ها شاید دلشون بخواد مثلا یه ردستونی به دست بیارن که دیگه بدون کلیک کردن مثلا خوش کار کنه دیگه، مثلا کلیک نکنه، خودش به صورت خودکار کار کنه. این نمونه خیلی بزرگتر هست براش، یعنی نمونه‌های خیلی بزرگی برای همچین پروژه که الان روبرتون هست میتونیم انجام بدیم. من الان کوچکترین حالت ممکنشو براتون ساختم که ببینید مثلا میشه ازش استفاده کرد. صبر کنید بهتون نشون بدم. به عنوان مثال این صبر کنید، همین مثلا میخواید برای این کار اینطوری صبر کنید یه لحظه بعد براش یه ردستون هم بچسبونم. همین رو تو مثلا اینطوری ببینید. تازه حالت سریعترش هم میتونیم سریعترش کنیم، فقط این نه که خیلی کوچیک ساختم خراب میشه برام. و ساختش هم خیلی آسونه دوستان. به همین راحتی مثلا بعضیا میخوان یه چراغایی بسازن که همش چشمک بزنه، یا مثلا برای ساخت یک عالمه وسیله دیگه هم میشه. صبر کنه براتون سریع بیارم. من دارم فقط چیزای مبتدی که ازش میشه استفاده کرد براتون. کجا بود؟ مثلا ببینید، اولین چیز این بود که میخواستم بهتون یاد بدم. خیلی هم ساده است، یعنی قطعا همه میدونن اینو. دومین چیز، شاید بعضیاتون، همه نه، بعضیاتون شاید کاربرد این وسیله رو ندونین، ولی کاربرد این وسیله اینطوریه. الان مثلا هوا چیزه، شب کنم. دوستان این واقعیتش مثل چیه؟ همین صفحات خورشیدی هستن که مثلا نور جذب میکنن. الان مثلا به عنوان مثال هوا شبه، درسته؟ اینا خاموش شدن. حالا چرا؟ به خاطر اینکه این رو نوار صبح. یعنی الان من اگه هوا رو روشن کنم، الان کرمی دیگه، روشن کنم روشن میشه. باز حالا این اگه روش بزنی اینطوری بشه، این رنگی بشه،
اینا باز خاموش میشن، ولی اگه هوا شب بشه صبر کنید، اگه هوا شب بشه باز اینا روشن میشه. این وسیله کاربردش اینه. بله این وسیله کاربردش اینه. خیلی هم آسونه. قطعا مطمئنم حداقل از 100% ماینکرافت پلیرها 20%شون نمیدونه این فرق این دوتا وسیله چیه. فرق این دوتا وسیله اینه که این وسیله اسمش دراپره، ولی اینی که نمیدونم چیه، ولی این وسیله همه وسیله ها رو مثلا میندازه، دراپ میکنه. اما این وسیله مثلا صبر کنید چیزایی مثل TNT یا فایربال پرت میکنه. حالا TNT که بذارم خراب میشه، همونجا TNT نمیتونم بذارم. صبر کنید یه دونه چیزم بردارم. اینا دوستان اینو صبر کنید میذارم این تو. ببینید فرقشون رو الان بهتون نشون میدم. به عنوان مثلا یعنی فایربال دیگه، اینو بزنم نگاه کنید پرتش میکنه، دراپش میکنه. اینو بزنم مثل آتیش میزنه، بدبخت خود بگذارد. یا مثلا TNT، این TNT رو دراپ میکنه ولی این نیکی TNT رو فعالش میکنه. و حالا من TNT بزنم خب همه جا منفجر میشه، پس نمیتونم بزنم. حالا میگیم پس این چه کاربردی داره؟ این که کاربردش پرت کنه. این چه کاربردی داره؟ این واسه این چستاست. مثلا این الان اینطوریه دیگه، هم فایربال الان توش خالی، فایربال بزنی الان این نباید در فکرم کن. خب اینطوری این باز مثلا کاربردش اینه که وسیله ها رو انتقال میده اگه جلوش چیزی باشه. مثلا ببین واسه هر وسیله که توش بذاری همینطوری. خب دوستان و حالا روشگاه چی بوده بلش. خب دوستان این دیگه اینم کار ردستونیه که حالا قطعا بعد اکثریت بلد باشن چیه. شاید بگه خب ما الان نمیتونیم به اون دره برسیم، ولی چرا میتونیم برسیم؟ فقط بگم این برای این نمیتونیم مثلا سعی بدیم و نشستنی به این که خراب نشه. حالا چجوری میسازیم این وسیله ها رو؟ قطعا همیشه یه جا دیدیم و با خودتون گفتین به چه درد میخوره. تو همین قسمت اینجا کجای صفحه الان میارمش. بالاخره تو همین قسمت و سیگان اینجاست این وسیله. شاید بعضی با خوش فکر کنن که این اصلا هیچ کاربردی نداره، ولی نه. این اگه مثلا واسه ساختن همین راه مخفی ها، واسه ساختن همینا، به عنوان مثال این ساختش الان بهتون نشون بدم. زیر ساخت اینجور وسایل اینطوریه. واسه زیر ساخت این پله، برای ساخت راهروی مخفی اینطوری. زیرشون قطعا اینجور بلاکا رو میشناسین دیگه. از اینا به ترتیب میذارید، باش این نخا از این نخا میزنید، از این نخا مثلا سب کنید الان یه نمونهش همونطور علکی بذارم. باش یکم از اینا باش مثلا اینا رو ببین اینطوری میشه. بعدش وقتی ما این نخا راه بریم، اصلا وقتی روی نخا راه بریم روشون ضربه بخوره، ببین چیز ردستون فعال میکنه. سب کنید ببینید اینطوری. تازه اینا فقط برای این کار نیست، مثلا برای تل سازی، برای خیلی کارا میشه. بله دوستان، پس اینا هم بی کاربرد نیستم، اینا هم با کاربردن. مثلا برای ساخت اینجور پلام تو اینجا موزا بذارید، اینجا هم
اینطوری کنیم که مثلا هر کی باشه فکر کنه نمیتونه بره ولی میتونه. البته این یکم ساده است، یعنی حتما همه میفهمن دیگه. خب دوستان اگر دوست داشتین بعد از این دیوار ما قراره که چیزهای جدیدتر مثل ساخت آسانسور، استفاده از کامند بلاک و حالا دیگه هر چیز ردستونی دیگه. پس اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک، ساب و کامنت و حمایت دیگه یادتون نره. دمتون گرم عشقی ها. ما بریم اون بدبخت رو چیز کنیم. جیر خورد اونجا دلم بخوش مسوزه. بیا دوستان برای حتی همین کارم من از این وسیله استفاده کردم، حالا یکم گسترده تر. او راستی اینا رو کندم. خب بریم هیچی. ساب کن مشتی بزن بریم. خداحافظ.